بله، گذر گردشگری باب همایون. سلام، خوبین؟ سلامتین؟ اومدم یه جای خیلی باحال مخصوص جوونا که خیلی معروف هم هست، توریستیه به شدت. البته شبش بهتره، ولی یه تیکه از روزش هم براتون میگیرم، بعد شبم براتون از شبش هم یه ویدیوی باحال میذارم انشالله که خوشتون بیاد. دمتون گرم. لایک و سابسکرایبتون ندید. این آخر شب این صندلیایی که اینجا میبینید و اینجا میچینن و روش میشینن و غذا میخورن. الان هم چون که توی ماه رمضان هستیم، خب قبل افطار نمیتونن چیزی سرو بکنن و اینا. بعد افطار هم شلوغ میشه، هم مردم میان اینجا غذا میکنن و صفا سیتی. نمیدونم کجایی تو که چشم قشنگه مثل شهر فرنگه ولی با همه خوبی با دل من درنگه دل تو مثل سنگه دل من هنوزم تو بیام دیروز قشنگه اللهم انی تاها چطوری؟ دستتون در نکنه. بفرمایید آب انار تازه زغال‌اخمی زردآلو زردچوبه.
دیگه شوهرته دیگه، باید با شوهرت هر بریزم تو بخوره. ژلاتین نه قبل فوش اول یه کلاهبرداری سلام خوبی؟ بازار به به خسته نباشی. برگشتم چیز کردم با مامان میخوام یه دونه از استریت فودهای اینجا رو تست کنیم ببینیم چطوره. بعد یه دونه سمبوسه سیب زمینی میخوام بگیرم و یه دونه هم مثلا سمبوسه پیتزایی. خسته نباشید آقا. یه دونه سمبوسه سیب زمینی با یه دونه هم سمبوسه پیتزایی. سمبوسه سیب زمینی 30 تومن. چطوری؟ خوبی؟ سلامتی؟ بفرمایید. بفرمایید سمبوسه. قربونت برم. سمبوسه سیب زمینی 30 تومن، سمبوسه پیتزایی 40 تومن. یه دونه دوغ هم زحمت بده. آره یکیشو میشه سفید بدی فقط قرمز داری. آره این زحمت حساب کن دست در نه. خب اینم از دوغمون. خب این سمبوسه سیب زمینی بخورم ببینم چطوره. هم نونش خوبه هم سمبوسه‌اش خوشمزه است. اینم اون سمبوسه پیتزایی است. من بخورم.
این سرمیس پیتزایی رو من بیشتر دوست دارم. ژامبون و پنیر و قارچه ولی خب خوشمزه است. من اینو بیشتر دوست داشتم. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. از این جدیدایه به چقدر خوشگلیم. کشان خوشگل میبینه آخ خیلی خوب موندیم واقعا. جذابیه خیلی خوب موندیم. این چه جذابی من اینو میخوام آخ موهاشو موهای مصنوعی اینا واقعی نیست. زن داری؟ نه چند تا؟ ندارم اصلا ندارم. نداری؟ بیا من خودم زنت میشم شوخی کردم دارم اونجا نشسته. اینجاست منو میکشه. نه نمیکشه مطمئنی؟ آره فقط نخوری شو یه چیزی تک بمونه تموم شد این دلبر منه امیدوارم از ویدیوی گذر باب همایون خوشتون اومده باشه و لایک و سابسکرایب یادتون نره. دمتون گرم. بفرمایید. بریم سروقت لورا که میخوانم شما رو با آجر و سنگ بزنن. چند تایی؟ یه دونه دو تا سه تا چهار تا لور داریم. پشت اون داریم خجالت نکشید. لورها نقصه بالا